درود خدمت دانش آموزان کنکور 405 رشته تجربی. من بنیامین افشاری نسب، مشاور تحصیلی و مدیر گروه رفع اشکال گروه مشاوره بند هستم. امروز اومدیم با آزمون 30 مرداد ماز قسمت 11 فیزیک. سوال اول گفته که مقاومت ویژه سیم A 3 برابر مقاومت ویژه سیم B و طول سیم A 2 برابر طول سیم B. خب مقاومت ویژه سیم A 3 برابر مقاومت ویژه سیم B، طول سیم A هم 2 برابر طول سیم B. میگه اگر مقاومت الکتریکی این دو سیم با هم برابر باشد، قطر مقطع سیم A چند برابر قطر مقطع سیم B. خب یه فرمول داریم، مقاومت سیم میشه مقاومت ویژه اون سیم ضرب در طول اون سیم به روی مساحت اون، در واقع سطح مقطع اون سیم. حالا ما همه اینا رو داریم، فقط سطح مقطع رو نداریم، در واقع نسبت هاشون. میگه قطر مقطع سیم A چند برابر قطر مقطع سیم B. خب ما می نویسیم آر A به روی، در واقع بنویسیم آر B، چون قطر مقطع A به B رو میخواد، برعکس مقاومته. آر B به روی آر A میشه روی، در واقع مقاومت ویژه B به روی مقاومت ویژه A ضرب در L B به روی L A ضرب در سطح مقطع A به روی سطح مقطع B. اما ما جای سطح مقطع ها میتونیم قطر یا شعاع رو بنویسیم ولی به توان 2 برسونیم. یعنی بنویسیم قطر A به روی قطر B به توان 2 یا شعاع A به روی شعاع B به توان 2. خب ما در واقع آر B با آر A برابر و نسبتش میشه 1. خب مقاومت ویژه B به A نسبتش میشه 1/3. L B به L A هم نسبتش میشه 1/2. حالا 6 برابر میشه با قطر مقطع سیم A به قطر مقطع سیم B به توان 2 و از این جذر بگیریم رادیکال 6 میشه قطر مقطع A به روی قطر مقطع B که گزینه 4 جواب مسئله ما میشه. سوال بعدی میگه چه تعداد از عبارت‌های زیر صحیحه؟ مورد الف میگه مقاومت الکتریکی یک سیم مسی با افزایش دما زیاد میشود. خب این مورد درسته، چون مقاومت فلزات با افزایش دما در واقع افزایش پیدا میکنه. مورد ب میگه در برخی مواد مانند جیوه و قلع با کاهش دما مقاومت ویژه در دمای خاصی به صورت ناگهانی به صفر افت میکنه و در دماهای پایینتر همچنان صفر میماند. این پدیده را ابررسانایی میگویند. این مورد هم دقیقاً عین جمله کتابه و درسته. مورد پ میگه در مدارهای الکترونیکی وسیله به نام رئوستا نقش پتانسیومتر را دارد. دقیقاً برعکس، وسیله به نام پتانسیومتر نقش رئوستا رو داره و این مورد غلطه و 2 مورد درسته و میشه گزینه 2. سوال بعدی میگه 2 رسانه‌های فلزی از یک ماده ساخته شدن و طول یکسانی دارن. پس L A برابر میشه با L B. رسانه A سیم توپری به قطر 3 میلیمتر و رسانه B سیمی توخالی به ضخامت نیم میلیمتر است. اگر مقاومت الکتریکی دو رسانه یکسان باشد، قطر خارجی رسانه B چند برابر
قطر داخلی آن است. خب اولا که ما اینا به تبدیل کنیم به شعاع. شعاع آ میشه 1.5 میلیمتر یا در واقع 15 در 10 به توان منفی 4 متر. یه میلی در توان منفی 3، یه ممیز هم در توان منفی 1. میگه مقاومتشون یکسانه. خب آر آ برابر با آر بی. خب آر هم که میشد فرمولش رو ال آوم. وقتی مقاومتشون یکسانه جنسشون هم یکیه، یعنی مقاومت ویژه شون هم یکیه. پس در واقع طول آ میشه به روی آ برابر با ال بی به روی آ بی. و چون طول یکسانی دارن باید در واقع سطح مقطع هم یکسان باشه. خب آ که میشه مساحتش که میشه پی آر 2، پی ضرب در آر آ به توان 2. آ بی میشه پی ضرب در شعاع خارجی به توان 2 منهای شعاع داخلی به توان 2. یعنی در واقع میشه آ به علاوه آر به توان 2 منهای آر به توان 2. اگه اینو آر در نظر بگیریم که این میشه سطح مقطع بی که این دوتا باید با هم دیگه برابر باشن. از این نتیجه میگیریم آ باید با آ بی برابر باشه. در نتیجه آر آ به توان 2 میشه نیم میلیمتر که میشه در واقع 5 در 10 به توان منفی 4. 5 در 10 به توان منفی 4 به علاوه آر به توان 2 منهای آر 2. خب ما اینجا بذارید من اینو کوچیک کنم. خب ما اینو هم بیاریم اینجا. حالا اینا من اینجا بیارم اینجا. خب آر آ رو داریم. آر آ که به توان 2 برسونیم میشه 225 در 10 به توان منفی 8 برابر با اینم به توان 2 برسونیم میشه 25 در 10 به توان منفی 8 به علاوه آر به توان 2 به علاوه 2 برابر اولی در دومی که میشه 10 به توان منفی 3 آر منهای آر 2 که این آر 2 با این آر 2 میره و این هم ببریم اون طرف میشه 200 ضرب در 10 به توان منفی 8 برابر 10 به توان منفی 3 در آر که از اینجا آرمون به دست میاد 2 در 10 به توان منفی 3 متر. حالا میگه قطر خارجی رسانه بی چند برابر قطر داخلیه. قطر خارجی که میشه آر به علاوه آ ضرب در 2 که آر میشه 2 میلیمتر با نیم میلیمتر میشه 2.5 میلیمتر که ضرب در 2 میشه 5 میلیمتر. 5 میلیمتر چند برابر قطر داخلیه. قطر داخلی هم که 2 تا 2 میلیمتر میشه 4 میلیمتر که میشه در واقع 5 چهارم یا 1 و 25 صدم که گزینه 1 جواب مسئله ما میشه. خب سوال بعدی میگه مطابق شکل یک رسانه عهمی به طول 2 متر و جرم 90 گرم به اختلاف پتانسیل ثابت اینقدر متصله. اگر چگالی سیم اینقدر باشه و مقاومت ویژه آن اینقدر باشه جریان الکتریکی عبوری از سیم چند کیلو آمپر. خب جریان که میشه ولتاژ به روی مقاومت. ولتاژ رو داریم، مقاومت رو میخوایم. مقاومت میشه
مقاومت ویژه ضرب در طول به روی سطح مقطع. مقاومت ویژه داریم، طول هم داریم، سطح مقطع رو میخوایم در واقع. حالا سطح مقطع در واقع حجم میشه سطح مقطع ضرب در طول، که ما طول رو داریم، سطح مقطع رو از طریق حجم به دست بیاریم. حجم هم میشه جرم به روی چگالی. خب از اینجا باید شروع کنیم اول. خب حجممون میشه جرم که 90 گرمه به روی چگالی که داده 2.7 گرم بر سانتی متر مکعب، که تقسیم کنیم در واقع میشه 900 به روی 27، 100 به روی 3 که میشه 100 سوم سانتی متر مکعب، که تبدیلش کنیم به متر مکعب میشه 100 سوم ضرب در 10 به توان منفی 6 متر مکعب. این حجممونه. حالا 100 در واقع 10 به توان منفی 4، چون 100 با 2 تا صفرش میپره، به روی 3 میشه سطح مقطع ضرب در طول که 2. حالا سطح مقطع میشه 10 به توان منفی 4 به روی 6. حالا مقاومت رو میخوایم که R میشه 3 در 10 به توان منفی 8 ضرب در طول که 2 متر به روی 10 به توان منفی 4 شیشم. بذارید من اینو بهتر بنویسم. میشه 10 در واقع مقاومت میشه 3 در 10 به توان منفی 8 ضرب در طول که 2 متر به روی 10 به توان منفی 4 به روی 6. این 10 به توان منفی 4 با 10 به توان منفی 8 میشه 10 به توان منفی 4. 6 میاد تو صورت میشه 36 در 10 به توان منفی 4. اینم از مقاومت. حالا جریانمون میشه 72 در 10 به توان منفی 1 ولت به روی 36 در 10 به توان منفی 4، که 36 با 72 میشه 2. اینم بیاد تو صورت میشه 2000 آمپر، که گفته چند کیلو آمپره، که در واقع میشه 2 کیلو آمپر و گزینه 4 جواب مسئله ما میشه. خب سوال بعدی میگه نمودار تغییرات ولتاژ دو سر یک باتری بر حسب جریان عبوری از آن مطابق شکل زیره. اگر این مولد را به یک مقاومت 6 ohمی متصل کنیم، ولتاژ دو سر این باتری چند ولت میشه؟ خب این نمودار در واقع نمودار نیروی محرک الکتریکی یا همون اپسیلونه، که در واقع افتش رو نشون داده. افتش در واقع همون مقاومت درونی باتریه، که این در واقع میشه اپسیلون منهای آر آی، که شده 20 منهای آر در 4، یعنی 4 آر شده 12، که از اینجا 8 میشه 4 آر و مقاومت درونی باتری میشه 2 اوم. حالا میگه اگر این مولد رو به یک مقاومت 6 اومی متصل کنیم، در واقع فرض میکنیم که یه مداریه که به یک مقاومت 6 اومی وصله. اینو تمیزتر بکشم. خب اینجا اپسیلونمون که 20، مقاومت درونیمون هم 2 اوم، اینجا هم به این مقاومت خارجی 6 اومی وصلش میکنیم. حالا میگه ولتاژ دو سر باتری چند ولت میشه؟ ولتاژ دو سر باتری میشه اپسیلون منهای آر آی، که میشه 20 منهای 2 آی. حالا جریان چی میشه؟ آی میشه اپسیلون به روی مقاومت درونی به علاوه
برایند مقاومت خارجی که میشه 20 به روی 2 به علاوه 6 که میشه 20 هشتم. در واقع جای آی الان میتونیم بنویسیم 20 هشتم که بخوایم ساده کنیم میشه 10 چهارم، میشه 5 دوم و 2 هم با 2 ساده میشه 20 منهای 5 که میشه 15 ولت. در واقع مقاومت دو سر باتری، میگم ولتاژ دو سر باتری میشه 15 ولت. خب سوال بعدی میگه در مدار نشان داده شده مقاومت معادل بین دو نقطه آبی چند اومه. تو همچین مداری که پیچیدگی داره ما میایم به در واقع شاخه‌ها جریان میدیم. مثلا ما اینجا رو جریان 1 شماره گذاری میکنیم، این قسمت رو که همشون به هم ارتباط دارن 2 در نظر میگیریم، این قسمت هم 3 و این قسمت هم 4 میشه و در واقع هیچ کدوم از مقاومت ها اتصال کوتاه نمیشن، یعنی دو طرفشون سیم خالی نیست، این نیست اینم نیست، هیچ کدومشون نیستن. خب از در واقع اولی که یه اینطوری میکشیم که به آ ختم میشه، بعد 2 رو وسطش میذاریم، 3 هم بینش میذاریم، 4 هم آخریه که به بی ختم میشه. حالا بین 1 و 2 مقاومت 6 اومیه، بین 1 و 2 هم دوباره مقاومت 12 اومیه. حالا بین 2 و 3 مقاومت 12 اومیه، بین 2 و 3 مقاومت 4 اومیه، بین 3 و 4 هم که مقاومت 8 اومیه. خب این دوتا موازی هن. برای موازی میتونیم در واقع بنویسیم ضرب به روی جمع وقتی دو تاست، یا میتونیم بنویسیم در واقع مقاومت بزرگتر به روی نسبت مقاومت بزرگتر به کوچکتر به علاوه 1. یعنی چی؟ یعنی 12 به روی 6 میشه 2 به علاوه 1 که میشه 3، 12 به 3 میشه 4. یا میتونیم بنویسیم 12 در 6 به روی 12 به علاوه 6 که میشه 72 به روی 18 که میشه باز 4. خب این که مقاومت معادلش میشه 4. حالا این 4 در 12 میشه 48 به روی 4 به علاوه 12 که میشه 16. 48 به 16 میشه 3 که این هم میشه 3 اوم. یه 8 اوم هم داریم که به بی ختم میشه. 4 و 3 میشه 7. 7 و 8 هم میشه 15 که مقاومت معادل بین دو نقطه میشه 15 و گزینه 2 جواب مسئله ما. سوال بعدی گفته در مدار شکل زیر اگر مقاومت رئوستا را به اندازه 2 اوم کاهش دهیم، عددی که ولت سنج آرمانی نشان میدهد 2/3 برابر میشه. آر چند اومه؟ خب ولت سنج در واقع بین دو سر باتری بسته شده، یعنی ولتاژ دو سر باتری رو نشون میده. ولتاژ دو سر باتری هم میشه اپسیلون منهای آر آی. حالا ما یه آی اولیه داریم که میشه مقاومت اولی، میشه اپسیلون به روی مقاومت اولی که فقط یه مقاومت داریم در واقع خارجی به علاوه مقاومت درونی که 1 و اینم میشه اپسیلون منهای آر در اپسیلون به روی آر 1 به علاوه 1. حالا این در واقع من اینو یکم جلوتر ببرم، این در واقع میشه ولتاژ دو سر باتری در حالت اول. حالا میگه اگه 2 اوم کاهش بدیم، یعنی آی دومون میشه اپسیلون به روی آر 1 منهای 2 به علاوه 1 که در واقع میشه آر 1 منهای 1. وی دومون
میشه 2/3 V1 که برابر میشه با اپسیلون منهای R در اپسیلون به روی R1 منهای 1. حالا V1 مون در واقع بود، در واقع V1 مون میشه ای اپسیلون منهای R در اپسیلون به روی R1 به علاوه 1. حالا 2/3 ضرب در اپسیلون منهای R در اپسیلون به روی R1 به علاوه 1 میشه اپسیلون منهای R در اپسیلون به روی R1 منهای 1. از اینجا ما میتونیم اپسیلون رو ساده کنیم و بنویسیم 2/3 در 1 منهای R به روی R1 به علاوه 1 برابر با 1 منهای R به روی R1 منهای 1 که باز بخوایم ساده تر کنیم، من یکم کوچیک کنم، میشه 2/3 منهای 2/3 R به روی R1 به علاوه 1 میشه 1 منهای R به روی R1 منهای 1 که در واقع اینطوری تقسیمش میکنیم، میشه R در 1 به روی R1 منهای 1 منهای 1 به روی در واقع نه 2 به روی 3R1 به علاوه 3. این صورت در صورت، مخرج هم در مخرج ضرب کردیم، از یه R فاکتور گرفتیم، اینو میاریم این سمت، 2/3 میبریم اون سمت که میشه 1/3. خب R در واقع مقاومت درونی باطی هم داده بود 1 که اینجا اصلا میتونیم خطش بزنیم که 1 تأثیری نداره. حالا باید مخرج مشترک بگیریم، 3R1 به علاوه 3 منهای 2R1 به علاوه 2 به روی 3R1 به توان 2 منهای 3R1 به علاوه 3R1 که با هم ساده میشن، میشه منهای 3 برابر با 1/3. من اینو باز جابجا کنم، اینو جابجا کنم به این سمت، بذارین اینو کلا جابجا کنم اینجا بیارم، اینم همینطور، اینم بیارم بالا. فقط اینو پاک کنم، این 1/3، این R1، اینجا هم یه جدا سازی انجام بدم. خب حالا این میشد منهای 3. خب حالا باید طرف این وسطین کنیم، میشه 3R1 به توان 2 منهای 3 برابر با 9. این 3R1 با 2R1 میشه 1R1 در واقع R1 که ضرب در 3 میشه 3R1. 3 هم ضرب در 5 میشه 15. همه رو به 3 ساده میکنیم، میشه R1 به توان 2 منهای R1 بیاد میشه منفی 18 تقسیم بر 3 میشه منهای 6 برابر با 0. و ما اینجا میتونیم در واقع بذارید من اینا رو پاک کنم، اینا دیگه نیاز نداره.
ما اینجا میتونیم در واقع اتحاد جمله مشترک در نظر بگیریم. آر1 منهای 3 در آر1 به علاوه 2 میشه 0. آر1 یا میشه 3 یا میشه منفی 2 که مقاومت منفی نمیشه و 0 مورد قبولمونه که جواب سوالمون در واقع میشه گزینه 3. خب سوال بعدی میگه بر روی یک لامپ مقادیر 60 وات و 220 ولت نوشته شده است. اگر این لامپ به مدت 10 ساعت در شبانه روز با ولتاژ 200 ولت روشن باشد و بهای برق مصرفی به ازای هر کیلووات ساعت 50 تومان باشد، هزینه یک ماه مصرف این لامپ تقریبا چند تومان است؟ و وقتی این مقادیر رو میگه بر روی لامپ نوشته شده، یعنی این مقادیر اسمی هستن. یعنی اگر لامپ ما در واقع به ولتاژ 220 ولت وصل باشه، 60 وات به ما در واقع توان مصرفی 60 واته. حالا ما اگه به 200 ولت وصل کنیم چند وات به ما توان مصرفی میده؟ از اونجا که مقاومتش برابر رابطه پی هم میشه وی آی یا وی 2 آروم یا آر آی 2 که اینجا ما وی 2 آروم رو میخوایم چون جریان رو بهمون نداده. پس پی 2 به رو پی 1 چون مقاومت ها هم با هم دیگه برابرن میشه وی 2 به روی وی 1 به توان 2 که از این نتیجه میگیریم پی 2 به روی 60 میشه وی 2 مون که در واقع 200 وی 1 مون هم 220 به توان 2. اینا با هم ساده میشن، میشه 100 دهم یا 10 11 که پی 2 به 60 میشه 100 به روی 121 که پی 2 میشه 6000 به 121 که تقریبا میشه 50 چون 121 و 120 در نظر بگیریم میشه 50 وات تقریبا، چون خودشم تقریبا گفتم. خب حالا 50 وات گفته به ازای هر کیلووات ساعت 50 تومنه، هزینه یک ماه. خب 30 روز 20 هر روز 24 ساعته که میشه 720 ساعت. حالا 720 ساعت در واقع گفته 10 ساعت روشن باشه. اگر این لامپ به مدت 10 ساعت در شبانه روز روشن باشه و اینجا من اشتباه کردم، در واقع باید ضرب در 10 کنم که میشه 300 ساعت در واقع. حالا این 300 ساعت گفته در طی گفته در واقع هر کیلووات ساعت 50 تومن. خب 50 وات ضرب در 300 ساعت میشه 15000 یا همون بهتر می‌نویسیم 15 کیلووات ساعت میشه در واقع این دوتا رو با هم ضرب کنیم میشه 15 کیلووات. حالا به ازای هر کیلووات ساعت 50 تومن، 15 کیلووات ساعت چند تومن که از اینجا به دست میاد 750 تومان هزینه یک ماه مصرف این لامپ میشه که گزینه یک جواب ما میشه. خب سوال بعدی میگه در سیمکشی منازل همه مصرف کننده ها به طور موازی متصل میشوند. یک مدار سیمکشی خانگی 220 ولت طوری طراحی شده است که حداکثر
میتواند جریان 15 آمپر را تحمل کند. در این منزل یک اتو 1000 واتی، یک توستر 1800 واتی و الی آخر وجود دارد. با روشن بودن وسایل چه تعداد از موارد زیر فیوز خواهد پرید؟ خب فیوز چه موقعی میپره؟ موقعی که توان همه وسیله ها بیشتر از توان در واقع اون منزل، حالا سیمکشی منزل باشه. و توان چون اینجا جریان داده و ولت میشه، در ولتاژ میشه وی آی که ما 220 رو ضرب در 15 کنیم میشه 3300 وات. یعنی اگر مجموع توان ها بیشتر از 3300 باشه فیوز میپره. خب مورد الف گفته اتو 1000 وات به علاوه توستر 1800 وات به علاوه 4 تا لامپ، هر لامپ 100 واته که به علاوه 400 وات میشه که مجموعا میشه 3200 وات. خب تو این مورد فیوز نمیپره، پس ما میخوایم که فیوز بپره، پس این مورد خط میخوره. مورد ب گفته کولر 2000 وات به علاوه اتو 1000 وات به علاوه 2 لامپ، هر لامپ 100 وات 200 وات که میشه 3200 وات. باز فیوز نمیپره چون کمتر از در واقع کمتر از 3300. مورد بعدی گفته بخاری برقی 4100 وات به علاوه کولر 2000 وات به علاوه یک لامپ که 100 وات هر لامپ، گفته یک لامپ 100 وات که میشه 3000 میشه 3200 وات. باز هم که باز فیوز نمیپره. گفته چند فیوز میپره؟ چه تعداد از موارد زیر فیوز خواهد پرید؟ هیچ کدام، 0 مورد. گزینه یک جواب مسئله ما میشه. خب سوال بعدی گفته در دو سر یک سیم به طول 2 متر و سطح مقطع این اختلاف پتانسیل این ولت برقرار کردیم. توان مصرفی در این سیم چند کیلووات است؟ مقاومت ویژه هم داده. خب مقاومت که میشه مقاومت ویژه ضرب در طول به روی سطح مقطع. مقاومت میشه 10 به توان منفی 4. آها الان من خودم داشتم اشتباه میکنم. اینجا داده سانتی متر، بعد اوهمت باشه. اینجا سانتی متر خودش 10 به توان منفی 2 که میشه کلا 10 به توان منفی 6. خیلی حواستون جمع کنید چون گزینه هم صفر در واقع اهمیت داره. ضرب در طول که 2 متره به روی سطح مقطع 0.2 میلیمتر مربع که این خودش میشه 2 در 10 به توان منفی 1 میلی 10 به توان منفی 3 که به توان 2 میرسه میشه 10 به توان منفی 6 که کلا میشه 10 به توان منفی 7. 2 در 10 به توان منفی 7 که این دو ساده میشه کلا میشه مقاومت 10. حالا میگه توان مصرفی. توان مصرفی ولتاژ و مقاومت داریم که میشه V2 به روی R. ویمون 200 ولت میشه 200 ضرب در 200 به روی 10 که این ساده میشه 4000 وات. گفته چند کیلو وات میشه 4 کیلو وات. دقت کنید اگه اونجا ما سانتی متر رو حساب نمی کردیم جواب میشد گزینه 1 و گزینه 3 جواب ما میشه. خب سوال بعدی میگه در مدار زیر اگر جای آمپرسنج آرمانی و ولتسنج آرمانی عوض شود کدام مورد درست است؟ خب تو حالت اول که این مقاومت در واقع اتصال کوتاه میشه چون دو سرش در واقع به یک نقطه وصلن و جریان کل میشه 24 به روی 14. این جریان اولیه است. ولتاژ دو سر در واقع این ولت سنجم عدد 7 ضرب 24 14 یعنی آر آی و این در واقع وقتی اتصال کوتاه میشه این ولت سنج به دو سر مقاومت 7 اوهمی وصله
به خاطر همین آرش میشه 7 نه 14 که میشه 12 ولت. این هم میشه آمپر. این حالت اوله. حالا اگه جای ولت سنج و آمپر سنج رو عوض کنیم، دوتا مقاومت بالا در واقع اتصال کوتاه میشن و وقتی که در واقع مقاومت 14 ohمی اتصال کوتاه میشه، ولت سنج هم عملا به دو تا نقطه‌ای که هم پتانسیلاً وصل شده و عدد صفر رو نشون میده. برای همین گزینه 2 جواب مورد نظر ما. عددی هم که آمپر سنج نشون میده در واقع میشه آی 2 میشه اپسیلون برای آر برایند تی که میشه 24 به 7. چون این دوتا که اتصال کوتاهشن یه 7 اینجا میمونه که با همین اصلا جریان میتونیم در واقع سه تا گزینه رو رد کنیم. اینجا میگه عدد آمپر سنج تغییر نمیکنه. چرا تغییر میکنه؟ میگه آمپر سنج تغییر نمیکنه، تغییر میکنه. آمپر سنج صفر رو نشون میده که صفر نشون نمیده، پس فقط گزینه 2 میمونه. خب سوال بعدی میگه در شکل زیر سه لامپ با مقاومت های 3 5 و 7 آر توسط مقاومت R1 به یک باتری آرمانی متصل شدن و هر لامپ با کلیدی همراه است. اگر کلیدها را یکی پس از دیگری ببندیم کدام مورد در مورد توان خروجی باتری صحیح است؟ خب توان خروجی که میشه VI چون باتریمون هم آرمانیه، ویش برابر میشه با همون اپسیلون و از این نتیجه میگیم که توان خروجی در واقع میشه اپسیلون ضرب در آی. حالا وقتی که در همین حالت اول هیچ جریانی خب رد نمیشه، برای همین توان خروجی هم نداریم. وقتی یکی از مقاومت ها در واقع کلیدش رو میبندیم، خب یه جریانی وارد میشه و توان خروجی افزایش پیدا میکنه. با بستن کلیدهای بعدی هم چون مقاومت به صورت موازی داره اضافه میشه، مقاومت معادل کم میشه و وقتی مقاومت معادل کم میشه جریان بیشتر میشه، چون ولتاژ که ثابته، ولتاژ میشه RI. وقتی مقاومت معادل کم میشه جریان زیاد میشه. در نتیجه جریان که زیاد بشه توان خروجی هم زیاد میشه و همینطوری اگر کلیدا رو پشت سر هم ببندیم جریان در واقع توان خروجی پیوسته افزایش می‌یابد و گزینه 4 جواب مسئله ما میشه. خب سوال بعدی میگه در مدار شکل زیر اعدادی که آمپر سنج ایدئال و ولت سنج ایدئال نشان میدهد در احصایی به ترتیب از راست به چپ کدامند؟ خب ولت سنج که در واقع دو سر باتری در واقع به دو سر باتری وصل شده و حالا آخر سر پیداش میکنیم. ما از اینجا جریان وارد میشه، ما اینو 1 در نظر میگیریم، اینجا رو ما 2 در نظر میگیریم، اینجا این چون آمپر سنج و مقاوم ایدئاله مقاومتش صفره، انگار سیم خالیه. اینجا هم کلا 3 در نظر میگیریم. حالا 1 که قبلش باتریه، بینش 2، آخرم 3 که به باتری میخوره. بین 1 و 2 یه مقاومت بیشتر نیست، اونم 3 ohmه. بین 2 و 3 اگه دقت کنیم بین 2 و 3 3 تا مقاومته که به صورت موازی به هم بسته میشن. این میشه 3، این هم میشه 6. حالا 6 3 تا میشه 18 به روی 9 میشه 2.
2 هم با 2 موازیه میشه 2 دوم میشه 1. 1 با 3 میشه 4 مقاومت کل میشه. حالا جریانمون میشه C اپسیلون به روی مقاومت معادل که 4 بود به علاوه مقاومت درونی که 1 که میشه C پنجم میشه 6 آمپر. 6 آمپر در واقع جریان از باتری عبور میکنه. خب این 6 آمپر اینجا میاد، 6 آمپر تا اینجا میاد، بعد این بعد به این شاخه تقسیم بشه به شاخه 2 ohmi. در واقع ما اینو X در نظر میگیریم. اگه X اینجا بیاد در واقع چون این مقاومت 1/3 میشه جریانش 3 برابر میشه تا همشون ولتاژشون برابر باشه. مقاومت هایی که به صورت موازی بسته میشن ولتاژ برابری دارن. ولتاژ هم میشه مقاومت ضرب در جریان، برای همین بعد ولتاژشون ثابت باشه. این میشه 3x این شاخه، این مقاومت هم چون 1/2 اینه جریانش میشه 2x. حالا مجموعه 6x برابر با 6 آمپره، x میشه 1 آمپر. پس در واقع از این شاخه با یه رنگ دیگه بنویسم، از این شاخه 3 آمپر عبور میکنه، از این 2 آمپر و از این هم 1 آمپر. حالا تو مدارم این نشون بدیم اینجا 3 آمپره، اینجا تقسیم میشه، اینجا 2 تا میاد، اینجا 1 میاد. حالا این 2 و 3 با هم جمع میشن میشه 5. پس از آمپر سنج جریان 5 آمپر عبور میکنه و گزینه 1 و 2 خط میخوره. حالا میگه ولت سنج ایدئال چه عددی نشون میده؟ خب ولت سنج دو سر باتری نشون میده که میشه اپسیلون منهای آر آی. اپسیلون که سی، آرمون 1 ضرب در آی که 6 که میشه سی منهای 6 میشه 24. گزینه 4 جواب ما میشه. سوال بعدی میگه در مدار روبرو کلید کار رو میبندیم، چند مورد از موارد زیر درست است؟ خب در حالت عادی وقتی بسته نیست این سیم خط میخوره و این دوتا لامپ هم اتصال کوتاه میشن، یعنی جریان از این سیم میاد اینطوری رد میشه و این دوتا عملا اتصال کوتاه میشن. پس طبق این گفته ها در واقع وقتی کلید رو میبندیم این سه تا مقاومت یا در واقع سه تا لامپ به صورت موازی به هم بسته میشن و این دوتا لامپ روشن میشن و جریان ازشون عبور میکنه. پس مورد اول درسته. مورد ب میگه نور لامپ L3 تغییری نمیکنه. خب این مورد هم درسته. چرا؟ چون تو حالت اول فقط لامپ 3 وجود داره و مقاومت درونی هم تقریبا صفره و دو سر باتری در واقع همون دو سر لامپه که ولتاژش میشه همون اپسیلون. وقتی که این دوتا مقاومت به صورت موازی بهش وصل میشن خب چون موازی هن بعد ولتاژشون با هم برابر باشه و همون اپسیلون میمونه، برای همین نور لامپ تغییری نمیکنه. مورد پ میگه عدد آمپرسنج افزایش مییابد. خب این مورد هم درسته، اما چرا؟ وقتی که مقاومت به صورت موازی اضافه میشه مقاومت معادل کم میشه و وقتی مقاومت معادل کم بشه جریان به صورت کلی افزایش پیدا میکنه و وقتی افزایش پیدا کنه عدد آمپرسنج هم بیشتر میشه. سه مورد درسته و گزینه 3 جواب مسئله ما. خب سوال بعدی میگه شکل زیر مداری را برای اندازه‌گیری مقاومت مجهول R نشان میدهد. فرض کنید در این مدار ولت سنج 30 ولت و آمپر سنج 150 میلی آمپر را نشان میدهد. مقاومت ولت سنج 15 کیلو ولت و مقاومت آمپر سنج 2 اوم است. مقاومت R چند اوم است و جریان گذرنده از ولت سنج چند میلی آمپره. خب طبق این سال چون این دوتا مقاومت به صورت متوالی به هم بسته شدن اختلاف پتانسیل دو سر این دوتا مقاومت رو گفته 30 ولته
گفته این 30 ولت داره نشون میده. پس یعنی جریانی که از این دوتا با هم رد میشه با هم دیگه جمعش کنیم، یعنی در واقع جریان رو ضرب مقاومتاشون کنیم و جمع کنیم میشه 30 ولت. پس در واقع مقاومت معادل میشه ولتاژ به روی جریان که میشه 30 به روی 150 میلی آمپر در 10 به توان منفی 3 که در واقع میشه 1000 به روی 5 که میشه 200. یعنی R به علاوه RA میشه 200. حالا چون گفته RA 2 آمپره، R به علاوه 2 میشه 200 و Rمون به دست میاد 198. پس گزینه 2 و 4 خط میخورن. حالا میگه جریان گذرنده از ولت سنج چند میلی آمپره. با ولتاژش رو که داده 30، مقاومتش هم داده 15 کیلو اوم. 15 کیلو اوم. جریان میشه ولتاژ 30 به روی مقاومت که 15 در 10 به توان 3 که میشه 2 در 10 به توان منفی 3 آمپر که گفته چند میلی آمپره، میشه 2 میلی آمپر. گزینه 3 جواب ما میشه. خب سوال بعدی میگه در شکل زیر توان خروجی مولد بیشینه است. اختلاف پتانسیل دو سرمقاومت R2 چند ولت است؟ خب ما یه نموداری داریم که در واقع توان بر حسب جریانه که طبق این نمودار این نقطه میشه E2 به روی 4R. E همون اپسیلون منظورم که این نقطه جریانش میشه E به روی 2R. اگه بخواین حساب کنین بعدا خودتون جواب به دست میارین که چرا این شده. حالا میگه بیشینه است، یعنی جریان باید E به روی 2R باشه. حالا ما باید جریان رو به دست بیاریم و وقتی که توان خروجی مولد بیشینه است که مقاومت معادل برابر باشه با مقاومت درونی. مقاومت درونی باطی یعنی 2. حالا مقاومت معادل میشه 3 در 2 به علاوه R2 به روی 3 به علاوه 2 به علاوه R2 که این پایین میشه 5 به علاوه R2 ضرب در 2 میشه در واقع 10 به علاوه 2R2 برابر با 6 به علاوه 3R2 که 4 میشه که R2 میشه 4 اوم. خب حالا اینم به دست آوردیم، بعد بریم جریان رو به دست بیاریم. جریان میشه 4 و 6 میشه 3 معادل این دوتا 6 در 3 18 به روی 6 به علاوه 3 که میشه 9 میشه 2. 12 به روی 2 به علاوه 2 که میشه 3 آمپر. پس جریانمون 3 آمپر بوده که توان خروجی مولد بیشینه بوده. حالا 3 آمپر وارد این شاخه میشه. این مقاومت چون متوالیاً میشه 6 اوم کلا و این 6 این 3 به این شاخه X وارد میشه. این چون 1/2 مقاومتش جریانش 2 برابر میشه 2X. کلا 3 آمپر داریم و 3X هر X میشه 1 آمپر. یعنی به جریان بالا 1 آمپر وارد میشه، در واقع به شاخه بالا 1 آمپر، به شاخه پایین 2 آمپر. حالا میگه اختلاف پتانسیل دو سر مقاومت R2. اختلاف پتانسیلش میشه در واقع خود مقاومت 4 ضرب جریانی که ازش عبور میکنه میشه 4 ولت. گزینه 2 جواب ما میشه. خب سوال بعدی میگه در شکل زیر آمپرسنج غیر ایدئال به مقاومت 2.2 اوم. یعنی ما میتونیم جای این آمپرسنج بنویسیم در واقع مقاومت 2.2 مقدار 4 آمپر رو نشون میده.
خب 4 آمپر در واقع یعنی جریان کل رو داره نشون میده، چون بعدش به باتری ختم میشه. پس یعنی آیمون بوده 4 آمپر که میشه 24 به روی 2 به روی به علاوه مقاومت معادل یا همون RT که از اینجا RT بعد باشه 4، چون 8 به علاوه 4 RT میشه 24، 16 میشه 4 RT و RT میشه 4. پس مقاومت معادل بعد 4 باشه. حالا R چنده که بعد مقاومت معادل بشه 4؟ خب از اینجا جریان وارد میشه، ما اینا رو 1 در نظر میگیریم، این قسمت رو 2 در نظر میگیریم، این قسمت هم 3، این قسمت هم 4. حالا 1 قبلش خب یه مقاومت درونیه که اونو نیاز نداریم، مثلا بینش 2، 3 و بعدش هم 4 که به آخر ختم میشه. خب بین 1 و 2 تا مقاومت داریم که R و R. بین 1 و 4 یه مقاومت 2 ohمیه، در واقع بعد 4 هم یه مقاومت 2 دهمی هست، حواستون باشه اینجا. خب بین 2 و 3 یه مقاومت R، یه مقاومت R و دیگه چیزی نیست. بین 2 و 4 یه مقاومت 5 ohمیه. بین 3 و 4 هم یه مقاومت 6 ohمیه. پس شد R R R، 4 تا R رفت، یه 2 هم رفت، یه 5 رفت، یه 6 هم رفت، یه 2 دهم هم داریم. حالا اینا کلش مقاومت معادلش باید بشه 4. یه 2 دهم اینجا داریم، پس مقاومت معادل این باید بشه 1 و 8 دهم. حالا چی میشه؟ اینجا که میشه R دوم، 6 به علاوه R دوم در واقع اینطوری 6 به علاوه R دوم. من یه راه حل دیگه به نظرم هست، به جای که بیایم اینا رو معادل گیری کنیم عدد میذاریم، اینا بعد مقاومت معادلشون باید بشه 1 و 8 دهم. مثلا از 14 شروع میکنیم، مثلا 18، بذار از 18 شروع کنیم. 18 اگه بذاریم جا R، 18 و 18 معادلش میشه 9 تقسیم 2 میشه 9 و 6 میشه 15. 15 با 5 میشه 75 به 20 که میشه 15 چهارم. اینجا هم 18 و 18 میشه 9. 9 و 15 چهارم در واقع میشه 9 به علاوه 15 چهارم میشه 51 چهارم. حالا 51 چهارم ضرب در 2 بری 59 چهارم که این 4 با این ساده میشه و 1 و 8 دهم نمیشه. بیست و هشت رو میذاریم، 28 بذاریم میشه 14 با 6 میشه 20. 20 ضرب در 5 میشه 100 به روی 25 میشه 4. خب اینجا هم 28 تقسیم بر 2 میشه 14. 14 با 4 میشه 18. حالا 18 ضرب در 2 به روی 20، 18 به علاوه 2 که میشه 36 بیستم که میشه 1 و 8 دهم و این مورد میشه جواب ما. همچین جایی که میرسید به نظرم عدد بذارید بهتره، سریعتر به جواب میرسید تا اینکه بیاین R دوم رو به علاوه 6 کنید، بعد حالا با این موازی معادل بگیرید، بعد این هم همینطور خیلی طولانی میشه، اصلا به درد نمیخوره. خب سوال بعدی میگه در شکل مقابل وقتی کلید بسته شود توان مصرفی لامپ 1 چند وات میشود؟ خب در حالت اول که کلید بسته است هیچ جریان عبور نمیکنه اصلا. وقتی میبندیم
این دوتا لامپ ها که مقاومت در واقع دارن موازی میشن و میشه 3 در 6 به روی 3 به علاوه 6 که میشه 2. 2 با 4 متوالی میشه 6. جریان کلیمون هم میشه اپسیلون به روی آر ای کیو. آر درونیمون هم که صفره میشه 18 به روی 6 که میشه 3 آمپر. از این جریان اینجا 1 آمپر میره، از اینجا 2 آمپر میره، چون این 1 در 6 میشه 6، 2 هم در 3 میشه 6 و ولتاژهاشون با هم برابر باشه. حالا توان مصرفی میشه آر آی 2 که آرش 3، جریانش هم 2 به توان 2 میشه 4، میشه 12 وات. گزینه 2 جواب ما میشه. خب سوال بعدی میگه در مدار زیر اختلاف پتانسیل دو سر باتری برابر نصف نیروی محرک است. مقاومت آر چند اوم؟ خب میگه 1/2 اپسیلون میشه اپسیلون منهای آر آی. از اینجا آر آی میشه 1/2 اپسیلون که آیمون میشه اپسیلون به رو 2 آر. همچنین آی کل در واقع میشه اپسیلون به روی آر به علاوه آر ای کیو، یعنی در واقع آر معادل که از اینجا آر معادلمون میشه آر کوچیک که همون میشه 1.5 اوم. پس یعنی مقاومت معادلمون میشه 1.5. حالا از اینجا جریان میاد، این میشه 1، همش میشه 1. این میشه 2، این میشه 3. پس شد 1 2 3. خب بین 1 و 2 فقط نه فقط که نه، یه 2 اومی هست، یه آر هست، دیگه چیزی نیست. بین 1 و 3 هم 2 تا مقاومت هست، یه 8 یه 24. بین 2 و 3 هم یه 6 هم هست، ببخشید یه اینجا هم یه اینطوری بکشیم 6. بین 2 و 3 هم یه آره، پس شد یه 2 تا آر، یه 24 یه 8 یه 6. اوکی. حالا این بعد کلا مجموعا بشه 1.5. باز اینجا میتونیم عدد بذاریم، مثلا 2 میذاریم. اگه 2 بذاریم 2 دوم میشه 1 با 2 میشه 3. خب بعد 4 تا مقاومت موازی داریم که میشه اینطوری. بذار قشنگ‌تر بکشم. 1 2 3 4. 1 2 3 4 اینطوری. اینا همشون میان توی نقطه. 24 8 6 3 اگه 2 بذاریم آرو، که از اینجا 24 با 8 در واقع میتونیم نسبتی بریم. قبلتر هم گفتم یا میتونیم ضرب کنیم به روی جمع بذاریم، یعنی 24 در 8 به روی 24 به علاوه 8، یا اینکه نه 24 رو بالا بنویسیم بعد 24 تقسیم بر 8 میکنیم میشه چند؟ 3 به علاوه 1 میکنیم میشه مقاومت معادل که میشه 24 به 4 برابر با 6. پس این دوتا میشه 6. 6 و 6 هم میشه 6 دوم 3. 3 و 3 هم میشه 3 دوم 1.5. پس همین 2 در واقع جواب مسئله ما و مقاومت آرمون میشه 2. گزینه 1. خب سوال آخر میگه در مدار مقابل با بستن کلید کا جریان عبوری از باتری چند برابر میشه. خب در حالت اول که کا بسته نیست، این در واقع این سیم حذف میشه. خب بعد 4 و 8
با هم دیگه متوالی میشن، میشه 12. معادلشون میشه 12 در 6 به رو 12 به علاوه 6، این میشه 72 به 18 میشه 4. ما اینو پاک کنیم، میشه 4. این که بشه 4 با 4 میشه 8 و جریان کلمون میشه اپسیلون به روی 12. حالا میگه چند برابر میشن یک کار رو ببندیم و اگه کار ببندیم اینجا یه جریان میاد 1، بعد اینجا جریان آخری مونه، اینو میذاریم 2، اینو میذاریم 3. خب 1، 2، اینم 3. بین 1 و 2 فقط 6 هست. بین 1 و 3 یه 8 هست. بین 2 و 3 دو تا مقاومت 4 هست که این 2 تا 4 با هم میشه 2، 2 6 میشه 8، 8 تا 8 هم میشه 4 و جریانمون در حالت دوم میشه اپسیلون به روی 8. حالا میگه چند برابر میشه، پس اپسیلون به روی 8 به روی اپسیلون به روی 12. در واقع ما اینو بریم اینطوری بنویسیم I2 به روی I1 که اپسیلون با هم خط میخوره، 12 به روی 8 به 4 ساده کنیم میشه 3 دوم. گزینه 2 جواب مسئله ما میشه. اینم از این قسمت فیزیک. سوالای جوندار سختی داشت. به نظر من برای دانش آموز متوسط 50 تا 60 مناسب باشه. یعنی بالاتر از 60 عالیه و زیر 50 هم خوبه، مثلا تا 40 تا 50 هم برای دانش آموز ضعیف‌تر هم اوکی. ولی باز من توی مسائل و ساده کردن و معادل گیری اینا بیشتر تمرین بشه. خسته نباشید تا آزمون‌های دیگه. بدرود.